سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه دوستان این هفته براتون این بافت رو در نظر گرفتم که بافت دو رنگ هستش و یکی از ساده ترین بافت های دو رنگ هستش که میتونم بگم و براتون توضیح میدم. خیلی ساده هستش. برای بافت این نمونه باید دونه هایی که سر میندازید دوستان فرد باشه. من الان یه چند تا دونه سر انداختم، 23 تا دونه سر انداختم. شما باید حتما این رو دقت کنید که دونه هاتون فرد باشه. این 23 تا دونه رو من برای حاشیه‌اش از بافت رکن استفاده کردم. کلا بافتمون همش از زیر بافته میشه دوستان. حالا براتون توضیح میدم که چطور وقتی همش از زیر بافته میشه بافت به این شکل هستش و پشت بافتم ببینید تمیز به این شکل هست. خب برای رج اول یه چند تا بافت رکن که بافتم به این شکل، الان نخ بعدیم رو اضافه میکنم. خب دونه اول رو از زیر میبافم به این شکل، بعد اینا رو باید سفت بکنیم. دونه اول رو از زیر میبافم. ببینید دونه دوم رو وقتی که میخواید ببافید باید از این سوراخ زیرش میلتون رو وارد کنید. از اینجا بذارم این سمت، ببینید از این قسمت میل رو وارد میکنید و از زیر میبافید. یعنی دومین دونه به این صورت بافته میشه. بعد یک دونه از زیر به صورت معمولی بافته میشه و یک دونه دوباره از زیر مثل بافت سلانیک. یه دونه به صورت ساده، یه دونه از دونه پایینیش. بعد این رو رها میکنیم. دوباره یک دونه از زیر، یک دونه از سوراخ زیر. یک دونه از زیر، یک دونه از این سوراخ زیر، یه دونه از سوراخ زیر تا انتها. یک دونه به صورت معمولی از زیر ببافید، یک دونه به این شکل. این رو تا انتها من میبافم. یک دونه ساده میبافم معمولی، یک دونه از سوراخ زیری، یه دونه ساده، یه دونه از زیر، یه دونه ساده، یک دونه از سوراخ زیری و دونه آخر هم حاشیه بافته میشه. بعد هر رنگی دو رج هستش. الان این رج رو بافتم. رج بعد همه دونه ها رو از زیر می بافیم. دونه اول رو در میارم و کل دونه ها از زیر بافته میشه. به دونه آخر که رسیدیم، چون میخوایم رنگ رو تغییر بدیم و الان با رنگ سبز باید ببافیم، دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنیم و رجی که شروع میشه اون رو میبافیم. برای اینکه حاشیه تمیزتری داشته باشیم این کار رو انجام میدیم. ببینید نخ رو بیارید سمت خودتون و این رو نبافته وارد کنید. الان من این دوتا رو به هم گره میزنم. به این صورت. الان نوبت نخ سبز هستش. نخ سبزم رو برمیدارم. این دونه آخری رو که نبافته بودم اینجا از زیر میبافم. ببینید دومین رنگی که الان گذاشتم برای اینکه به این شکل در بیاد، ببینید الان دو تا از این رنگ دارم. اینجا یه دونه سبز وسطش هستش، یعنی هی جابجا شده سری بعد. برای اینکه این جابجایی رو داشته باشیم خیلی آسون این رو به خاطر بسپارید که وقتی که رنگ دومتون رو انتخاب کردید و میخواید ببافید باید دو تا از زیر ببافید. ببینید این نخ گلبه‌ای رنگم یک دونه بود از زیر بافتم و بعد بافت مدلم رو زدم. ولی وقتی که نخ دوم رو
دارید میبافید 2 تا از زیر ببافید و بعد مدلتون رو بزنید. مدلمون به این شکل بودش که از سوراخ زیرش باید میزدیم. پس حواستون باشه این رنگ بعد از 2 تا هست مدل رو میزنیم و نخ گلبهی رنگ هم که اولین نخی هستش که اضافه کردم بعد از 1 دونه هستش و بعد دیگه بافتمون رو ادامه میدیم. 1 دونه به صورت ساده، فقط ابتدای کار به این صورت هستش. 1 دونه از سوراخ زیر، 1 دونه ساده، 1 دونه از دونه زیری میبافیم. 1 دونه ساده، 1 دونه به این شکل. به این شکل که ببافیم بافتمون به این صورت در میاد. یه دونه ساده، یه دونه از زیرش، یه دونه ساده، یه دونه از سوراخ زیر. یه دونه ساده، یه دونه از سوراخ زیر، یه دونه ساده و 1 دونه از زیر. ببینید دونه هامونو که فرد سر انداختیم این 2 تا دونه آخر میبینید با این 2 تا دونه اول مثل هم هستش. خب یک رج دیگه باید با نخ سبزمون ببافیم. تمام دونه ها رو از زیر میبافیم. پس یک رج در میون هستش که به اون شکل باید ببافیم. خب الان ببینید رسیدیم به این نخمون، دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنیم. خب 2 رج با رنگ سبز رو بافتیم، الان با این رنگ باید ببافیم. این رنگ رو میگیرم. خب این دونه رو از زیر میبافم. گفتم که وقتی رسیدیم به این رنگ بلافاصله بعد از دونه حاشیه مدلمون رو که به این شکل هست میبافیم و بعد 1 دونه ساده، 1 دونه از زیر، 1 دونه ساده، 1 دونه از سوراخ زیرش، 1 دونه ساده، 1 دونه ساده، 1 دونه از سوراخ زیر، 1 دونه ساده، 1 دونه از این سوراخ زیر. به همین ترتیب تا انتها باید به این شکل ببافیم. 1 دونه ساده، دونه از سوراخ زیر، 1 دونه ساده، 1 دونه از سوراخ زیر می‌بافیم. دونه آخر هم حاشیه. خب رج بعد که دوباره با همین نخ باید ببافیم، کل دونه ها از زیر بافته میشه. دیگه از تکرار این رج ها مدلمون به وجود میاد. همه رو از زیر میبافم. کلا یک رج که یاد گرفتید کل بافت رو میتونید ببافید. فقط اینکه حواستون باشه اولین رنگتون رو بلافاصله بعد دونه حاشیه مدلتون رو شروع میکنید. دومین رنگ 2 تا بعد از دومین دونه مدل رو باید بزنید. بعد رسیدم به دونه آخر، نخ رو میارم سمت خودم، دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنم و بعد الان خب رسیدم به نخ سبز. به نخ سبز که رسیدیم 2 تا دونه از زیر میبافیم. 2 تا دونه از زیر میبافیم و بعد از اینجا شروع میکنیم مدلمون رو به این صورت. بعد 1 دونه به صورت ساده، 1 دونه از زیر ساده، 1 دونه از سوراخ زیرش، 1 دونه به صورت ساده، 1 دونه سوراخ زیرش. تا انتها این رو میبافم. و 2 تا دونه آخرم که اینجا از زیر بافته میشه. دوباره به همین صورت هست دوستان. ببینید بافتمون الان به این شکل در اومده.
این رچ ها رو دوستان باید همینطور تکرار بکنید تا جایی که مد نظرتون هست و لباسی که میخواید ببافید. این برای لباس کودک مناسب هستش، برای لباس بزرگسال هم میتونید ازش استفاده بکنید. پشت کارم که ترتمیز در میاد دوستان. امیدوارم که از بافت این خوشتون اومده باشه و اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و من رو همراهی بکنید. از همه شما تشکر میکنم. خدا نگهدار.